واژن تنگ یا گشاد، مردا کدومو بیشتر دوست دارن؟ امروز هم یک سوال چالشی رو داریم. فکر میکنی مردا واژن گشاد رو بیشتر دوست دارن یا تنگ رو؟ شاید جواب این سوال به نظرت ساده بیادش، اما حقیقتی که پشتش وجود داره ممکنه نظرت رو کاملا عوض بکنه. دوست دارم اول نظرت رو توی کامنت ها بنویسی و ببینیم چقدر به حقیقت نزدیک تره. کدوم رو بیشتر دوست داری، تنگ یا گشاد؟ سلام، مریم هستم. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه عاطفی و جنسی زندگیتون رو داشته باشید. لطفاً با من همراه باشید. همتون رو دوست دارم. حس بیشتر یا رابطه راحت‌تر. یکی از اولین چیزایی که شاید به ذهنتون برسه اینه که واژن تنگ ممکنه حس بیشتری برای مرد ایجاد کنه. خیلی از مردها ممکنه فکر کنن که هرچی واژن تنگتر باشه لذت بیشتری رو تجربه میکنن، اما واقعیت اینه که همیشه اینطور نیستش. برای مثال یک مرد ممکنه بگه که وقتی رابطه با زنی داشت که واژن تنگتری رو داشت، حس کرد که کنترل بیشتری روی خودش نداره و زودتر به ارگاسم رسید. این ممکنه برای بعضی از شماها خوب باشه، ولی برای کسایی که میخوان رابطه طولانی تر و ماندگارتری رو داشته باشن، شاید واژن کمی بازتر گزینه بهتری باشه. توی این مورد مرد باید بدونه که تنگی واژن لزوماً به معنای لذت بیشتر نیست، بلکه ممکنه باعث بشه رابطه سریعتر تموم بشه و هر دو طرف کاملا راضی نباشن. اثر روانی در انتخاب مردها. همیشه فقط فیزیک بدن نیست که مردها رو جذب میکنه، بلکه جنبه‌های روانی هم خیلی مهمه. برای مثال بعضی از مردها ممکنه واژن تنگ رو به این دلیل ترجیح بدن که احساس میکنن زن مقابلشون کمتر تجربه جنسی داشته یا تازه تره. این شاید توی ذهن اونها نوعی حس خاص و منحصر به فرد رو ایجاد بکنه. از طرف دیگه یه مرد دیگه ممکنه فکر کنه که واژن بازتر به این معنیه که زن تجربه بیشتری رو داشته و میتونه رابطه جنسی بهتر و راحتتری رو هم داشته باشه. این جنبه روانی میتونه باعث بشه که هر دو مرد دیدگاه متفاوتی رو داشته باشن و ترجیحاتشون هم متفاوت باشه. اینجا باید به این نکته اشاره کنیم که تجربه و مهارت زن توی رابطه جنسی هم خیلی مهمه و اینطور نیستش که فقط به تنگی و گشادی واژن بستگی داشته باشه. ممنونم که برای زندگی بهتر کنارمون هستید. به جای درستی اومدید. ویدیوهای این کانال به شما کمک میکنه، پس با ساب و لایکتون ازمون حمایت کنید تا بیشترم دیده بشیم. یادتون نره زنگوله کنارشو بزنید. بریم برای ادامه ویدیو. اعتماد به نفس زن. اگر زنی اعتماد به نفس بالایی رو داشته باشه، فارغ از اینکه واژنش تنگ باشه یا گشاد، میتونه رابطه جنسی جذابتری رو هم ایجاد بکنه. وقتی زنی خودش رو خوب میشناسه و میدونه چطوری با مردش ارتباط برقرار کنه، تنگی و گشادی واژن کمتر به چشم میاد. برای مثال یه مرد ممکنه بگه که با زنی رابطه داشت که اعتماد به نفس بالایی رو داشتش و حتی با اینکه واژنش به اندازه کافی هم تنگ نبود، ولی جذابیت و لذت بیشتری رو براش ایجاد کرد. این موضوع نشون میده که اعتماد به نفس و ارتباط بین دو نفر مهمترین عامل در لذت جنسی دو نفره، نه فقط تنگی و گشادی واژن.
تفاوت‌های فیزیکی مردا. حالا بیایید یه نگاهی هم به مردا بندازیم. واقعیت اینه که اندازه و شکل آلت تناسلی مردا هم میتونه تو این موضوع خیلی مهم باشه و نقش داشته باشه. برای مثال مردی که آلت تناسلی بزرگتری رو داره ممکنه واژن گشادتری رو ترجیح بده، چون احساس راحتی بیشتری رو میکنه و میتونه بهتر با زن هم ارتباط برقرار بکنه. از طرف دیگه مردی که آلت تناسلی کوچکتری رو داره شاید با واژن تنگتر حس بهتری رو داشته باشه و احساس کنه که کنترل بیشتری رو داره. این تفاوت‌های فیزیکی باعث میشه که هر مرد نیازها و ترجیحات خودش رو داشته باشه و هیچ قاعده کلی وجود نداره که برای همه صدق بکنه. تجربه‌های گذشته بر علاقه مردم. گاهی وقتها تجربه‌های گذشته مردم میتونه روی علاقه‌شون هم تأثیر بذاره. برای مثال یه مردی که در گذشته با زنی که واژن گشادتری رو داشته رابطه داشته و از این تجربه هم راضی بوده ممکنه به این نتیجه برسه که این نوع واژن براش مناسب تره، در حالی که مرد دیگه‌ای که با زنی که واژن تنگتری رو داشته رابطه داشته و لذت بیشتری رو هم برده ممکنه همین نوع واژن رو ترجیح بده. این تجربه ها میتونن باعث بشن که هر فرد نظری متفاوت درباره تنگی و گشادی واژن رو پیدا بکنه. وضعیت سلامتی و تغییرات بدنی. این مورد هم میتونه نقش مهمی در ترجیحات جنسی مردا داشته باشه. برای مثال مردی که دچار مشکلاتی مثل اختلال نعوذ یا کاهش حساسیت در آلت تناسلی شده ممکنه به واژن تنگتر علاقه نشون بده تا حس بهتری رو داشته باشه. همچنین تغییرات بدنی مثل افزایش وزن یا کاهش عضلات هم میتونه روی احساساتش اثر بذاره. از طرف دیگه مردایی که از نظر جسمی سالمتر و فعالتر هستن ممکنه بیشتر به واژن گشاد علاقه‌مند باشن، چون احساس راحتی و آزادی بیشتری رو دارن. به همین دلیل وضعیت سلامتی و تغییرات بدنی میتونه تأثیرات زیادی رو روی انتخاب مردا داشته باشه و باید به این نکته توجه بکنیم که این ترجیحات ممکنه تو وضعیت‌های جسمانی هم تغییر بکنه. عادات و سبک زندگی یکی از پارامترهای مهم و تأثیرگذاره. برای مثال مردی که به ورزش و تناسب اندام توجه زیادی رو داره ممکنه بیشتر به واژن گشاد علاقه‌مند باشه، چون احساس میکنه که این نوع واژن به او اجازه میده که از رابطه جنسی به شیوه آزادانه تر و راحت تر تجربه بکنه. از طرف دیگه مردی که کمتر به فعالیت‌های فیزیکی توجه داره ممکنه به واژن تنگتر علاقه نشون بده، چون احساس میکنه که این نوع واژن به او حس بیشتری رو میده. فرهنگ و باورهای اجتماعی. در برخی از فرهنگ‌ها ممکنه فشار اجتماعی یا انتظارات خاصی وجود داشته باشه که مردها رو به سمت ترجیحات خاص سوق داده میشن. برای مثال در برخی جوامع ممکنه تصور بشه که واژن تنگتر نشونه ای از جوانی و جذابیت بیشتره، در حالی که در جوامع دیگه ممکنه اعتقاد بر این باشه که واژن گشادتر نشونه ای از تجربه و راحتی هستش. این باورها و انتظارات اجتماعی میتونه تأثیر زیادی رو بر روی ترجیحات مردا داشته باشه. رضایت متقابل. چیزی که باید در هر رابطه جنسی در نظر بگیرید رضایت و لذت دو طرف است.
تنگی و گشادی واژن میتونه برای هر کسی معنای متفاوتی رو داشته باشه، اما اگر دو نفر بتونن با هم ارتباط برقرار کنن و نیازهای همدیگر خوب بشناسن، مهم نیست که واژن چقدر تنگ یا گشاده. چیزی که مهمه اینه که هر دو طرف از رابطه لذت ببرن و احساس خوبی رو هم داشته باشن. پس در نهایت به جای اینکه فقط روی فیزیک تمرکز کنیم، بهتره روی ارتباط و صمیمیت توی رابطه تمرکز بیشتری رو داشته باشیم. به نظر شما مردها واژن تنگ رو دوست دارن یا گشاد رو؟ برام کامنت بذارید. لطفاً سابسکرایب و یک لایک و یک نظر برای من بذارید. شاد باشید.